سلام دخترها، سحر قورچیان هستم و یه آموزش قلاب بافی دیگه. هدبند ناز و خوشگل داریم، خیلی سریع بافته میشه و کاموای کمی هم مصرف میکنه. ما قبلا هم هدبندهای دیگه آموزش داشتیم، مثل این یکی که خیلی خوشگله، قلاب بافی مدرنه، و حالا این که سریعتر از اون بافته میشه. باز هم آموزش های یلدایی خواهم داشت، همینطور که اینا رو دیدیم. اسکرانچی ناز، اینو خیلی دوست داشتید. یه مدل دیگه. بله، یلدا مبارک، بریم ببافیم. الان من میگم یلدا، در بقیه روزهای سال هم میتونید ببافید و استفاده داشته باشید. این یکی خیلی کاربردیه، اینم که گفتم دیگه، 3 سوته و سریع بافته میشه. برای بافت هدبند من از این نخ استفاده میکنم، آلیز بیبی بست هستش. قلابم شماره 2.5. شما هر نخی که دوست داشتید میتونید استفاده. یه ریزه نخمون رو میذاریم که بعدا بخوایم ببریم داخل بافت. یک گره میزنیم، گره اولی، و حالا 4 تا زنجیر به این صورت. نخ روی قلاب میگیریم، میریم روی این پایه، یه حلقه نخ روی زنجیره، یه حلقه نخ بیرون میکشیم و کاملا میکشیم بالا به اندازه این 3 تا زنجیره. دوباره باز هم 4 الی 5 بار میتونیم این کار رو انجام بدیم که من 4 مرتبه انجام. فقط این نخ ها کاملا باید بیاد بالا. نخ میگیریم و از تمام حلقه ها بیرون میکشیم، یک زنجیر سرش میزنیم به این شکل. همین کار رو تکرار میکنیم، فقط این بار دیگه 3 تا زنجیره میزنیم و داخل این حفره‌ای که ایجاد شده میبافیم. 1 2 نخ روی قلاب، از داخل حفره نخ رو بیرون میکشیم. 3 و 4. خب نخ رو بیرون میکشیم. ببینید این نخ رو باید بکشیم که این پایه ها جمع بشه. یک بست یا زنجیره میزنیم. خب یکی دیگه میبافیم. 3 تا زنجیره، نخ میگیریم، 1 2 تا 3 تا 4 تا، یکی میشه زنجیره سرش. حالا این 3 تا باید بچسبه به هم به این شکل. پس اینجا همون زنجیره اول از اون 4 تا وارد میشیم، یه حلقه نخ بیرون میکشیم، از حلقه ای که روی قلابه رد میکنیم تا اینجا. این منگولش شد پایین بندمون. حالا بریم ببینیم یه بند خوشگل براش ببافیم. 3 تا زنجیره میزنیم، 2 تا زنجیره میزنیم، نخ میگیریم، میریم این مابین، یه حلقه نخ بیرون میکشیم، پایه بلند بافته میشه به این شکل. دوباره 2 تا زنجیره بر میگردیم، سر پایه بلنده یک پایه بلند میبافیم. 2 تا زنجیره بر میگردیم، سر پایه بلند یک پایه بلند میبافیم. دوباره برای بافت پایه بلند نخ روی قلاب، وارد گندمی میشیم، نخ رو بیرون میکشیم، 3 تا حلقه داریم، نخ میگیریم، از 2 تا رد میکنیم، نخ میگیریم، از 2 تا رد میکنیم. این بند و این بافت رو باید ادامه بدیم. 2 تا زنجیره بر میگردیم، پایه بلند رو میبافیم. پانزده سانت بافتم. خب حالا بریم دیگه بافت مدلمون رو. برای بافت مدلمون این بار 4 تا زنجیره میزنیم، برمیگردیم. حالا میخواییم روی پایه بلند این دفعه پایه بلند 3 مرحله‌ای ببافیم. نخ روی قلاب میگیریم، داخل گندمی وارد میشیم، یه حلقه نخ بیرون میکشیم. الان 3 تا حلقه نخ داریم. نخ میگیریم، از اولی رد میکنیم، نخ میگیریم، از 2 تای بعدی رد میکنیم، نخ میگیریم، از 2 تا رد میکنیم. این میشه پایه بلند 3 مرحله.
از اینجا به بعد یه بافت تکراری داریم. 4 تا زنجیره میزنیم. 3 4. اینجا ما بین زنجیره و پایه‌ای که بافتیم میخوایم ببافیم. باید همین حبابی اول رو ببافیم. 1 2 3 و 4. 4 مرتبه نخ گرفتم. یه نخ روی قلاب میگیریم، از تمام حلقه ها رد میکنیم و یک زنجیره میزنیم. حالا بافت تونسی مانند داریم. نخ روی قلاب میگیریم. اولش باید 5 مرتبه پایه بلند نیمه ببافیم. نخ روی قلاب، وارد همین فضا میشیم، یه حلقه نخ رو بیرون میکشیم، کاملا بالا میکشیم. یه نخ میگیریم، از 2 تا حلقه رد میکنیم، مابقی رو نگه میداریم. پایه دوم، نخ روی قلاب، از این قسمت یه حلقه نخ بیرون کشیدم، از 2 تا رد میکنم، شد 3 تا حلقه. دوباره همین بافت تکرار میشه. پایه بلند نیمه. ما اینقدر این کار رو انجام میدیم تا اینجا بشه چند تا؟ 6 تا. 5 تا پایه بلند نیمه. مرحله اول از پایه بلند بافته میشه. نخ روی قلاب، داخل این فضا یه نخ بیرون میکشیم بالا، نخ میگیریم، از 2 تا رد میکنیم. 2 4 6 تا حلقه داریم. حالا میخوایم ببافیمشون. نخ میگیریم، از اولی رد میکنیم، مابقی نخ میگیریم، از 2 تا رد میکنیم. پس فقط اولی تکی بود. نخ میگیریم، از 2 تا رد میکنیم. 2 3 4 5. به این شکل 4 تا زنجیره میزنیم و برمیگردیم. 3 4 برمیگردیم. اینجا داخل 4 زنجیره اول رج قبل دوباره همین بافت تکرار میشه. پس 4 مرتبه پایه متوسط میگیریم، نخ روی قلاب، یه نخ از داخل این فضا بیرون میکشیم. 4 مرتبه نخ میگیریم، از تمام حلقه ها رد میکنیم، یک زنجیره میکشیمش سمت راست. این فضایی که مونده 5 مرتبه پایه بلند نیمه میبافیم. نخ روی قلاب، داخل این فضا یه حلقه نخ بیرون میکشیم. مرحله اولش بافته میشه. دوباره نخ روی قلاب، یه نخ بیرون میکشیم، نخ روی قلاب میگیریم، از 2 تا حلقه اول رد میکنیم. 5 تا پایه بلند نیمه بافته میشه. 2 4 6. نخ روی قلاب، اولی تکی رد میشه، مابقی 2 تا 2 تا. نخ هم زیاد سفت نکشید. 5 مرتبه 2 تا 2 تا شد. 1 2 3 4. برمیگردیم. دوباره داخل این فضا همین بافت تکرار میشه. 1 2 3 4. 4 تا پایه متوسط گرفتم، به یک باره یکی میشه زنجیره سرش. در ادامه 5 تا پایه بلند نیمه داخل همین فضا بافته میشه. 1 2 3 4 و 5. اولی تکی رد میشه، مابقی 2 تا 2 تا 2 تا رد میشه. 5 مرتبه باید 2 تا رد بشه و دیگه این بافت رو تکرار میکنیم تا بگم چند سانت بافتم. 2 4 6 8 10 12 تکرار بافته شده. خب ببینیم چند سانته. 35 سانته. اوکی، بندشم 15. حالا بریم برای انتها باز هم یه بندینک ببافیم که شبیه اینجا بشه. خب ما این قسمت از اینجا شروع کردیم، رفتیم گلمون رو بافتیم. اینجا ببینید الان سر پای حبابیمون هستیم. پس 3 تا زنجیره میزنیم، برمیگردیم روی همین حبابی یک پایه بلند. 2 تا، چرا 3 تا زدم؟ 2 تا. برمیگردیم روی حبابی پایه بلند میبافیم. دوباره 2 تا زنجیره، برمیگردیم
روی پایه بلند یک پایه بلند میبافیم و دوباره همین بافت تکرار میشه. هر چند تا اون ور بافتیم این ور میبافیم دیگه. سانت اینجا نمیگم چون مهمه که این دوتا با هم برابر باشه. 2 تا زنجیره برمیگردیم، پایه بلند میبافیم. ببافم به شکل. بافتم تا اینجا. حالا بریم همون حبابی‌های اول رج رو ببافیم. 3 تا زنجیره میزنیم، برمیگردیم روی پایه بلند، 4 مرتبه پایه میگیریم، یکی میشه، یه زنجیره سرش میزنیم، دوباره 3 تا زنجیره میزنیم همینجا، 4 مرتبه پایه میگیریم، 3 4 به یک باره یکی میشه، نه خب سفت میکشیم، یک مرتبه دیگه، 3 تا زنجیره 4 مرتبه پایه میگیریم و حالا یکی میشه، زنجیره میزنیم، میایم روی همین پایه بلند، یک بست میزنیم و بعد هم زنجیره میزنیم. این هم شد دقیقا مثل ابتدای بافت. نخو قطع میکنم، بلندتر میگیرم روی سوزن و میبرم داخل بافت. الان گرفتم روی سوزن، این قسمت کامل میبریم داخل بافت. یه دورم برمیگردم که محکم بشه. اون طرف هم به همین شکل و دیگه بافتمون تمام. خوشگل و نازک. یلدا مبارک. اگه خواستید برای بچه ها ببافید 35 سانت رو کمتر در نظر بگیرید. این برای بزرگساله و کاملا دور سر رو نمیگیره. پشت سر این بندها قرار میگیره.